همین یه هفته پیش بود که حکومت اسد سقوط کرد. قطعاً عوامل زیادی هم در این سقوط دخیل بودن، ولی من فکر میکنم یکی از مهمتریناش تأثیر ترکیه بوده باشه. و اگه یه نگاه گذرا به این چند سال اخیر بندازیم، واضح میبینیم که از 2011 به بعد ترکیه در جبهه مخالفان اسد بوده. از مخالفان داخلی حمایت کرده، از ارتش آزاد سوریه حمایت کرده، بعد اونا منحل شدن، اومد ارتش ملی رو شکل داد، بخشای شمالی سوریه رو اشغال کرد و این اواخر هم اونقدر از مخالفان حمایت کرد تا که رژیم اسد سقوط کرد. نمیخوام بگم اگر ترکیه این کارو نمیکرد هیچ وقت اسد ساقط نمیشد، و اتفاقا فکر میکنم این تنه پوسیده حکومت اسد بالاخره روزی جایی به دست اصلا یک کس دیگری قطعا ساقط میشد. اما اون بخشی که برای من سواله اینه که ترکیه چرا این کارو کرد؟ میدونین که قبل از 2011 این دو کشور رابطه خیلی خوبی با هم داشتن. وقتی که منافع ترکیه داشته تامین میشده چرا این کارو کرده؟ قطعا مثل همیشه ما هم پاسخ رو در تاریخ جستجو میکنیم و اول سعی میکنیم به روابط دو کشور قبل از 2011 یه نگاه بندازیم و ببینیم این دو کشور چه روزهایی رو با هم سپری کردن به عنوان دو تا همسایه، و بعد به 2011 به بعد بپردازیم که چرا ترکیه سیاست خودش رو تغییر داد. واقعیتش تا قبل از 1998 دو کشور همش با هم درگیری و اختلاف و مشکل داشتن. یادمون باشه که سوریه یه بخشی از امپراتوری عثمانی بود. بعد از جنگ جهانی اول تجزیه میشه و از این تجزیه یکی از کشورهایی که متولد شد سوریه بود. یه لحظه به نقشه اون دوران ترکیه و سوریه نگاه بندازیم. حالا به نقشه امروزی نگاه کنیم. یه تفاوت کوچیک وجود داره. اون قسمت زائد مانندی که به ترکیه اضافه شده اسمش منطقه هاتای هست. تا اواخر دهه 30 هم به عنوان یه بخش سوریه دست فرانسوی ها بوده. ترکیه با فرانسه سر این منطقه اختلاف داشته. 1938 با نظارت جامعه ملل این منطقه خودمختار و مستقل میشه. یک سال بعد رفراندوم میذارن با یه همه پرسی، هاتای به عنوان یه استان به ترکیه ملحق میشه و ترکیه و سوریه دهه‌ها سر این منطقه با هم اختلاف داشتن. سوریه میگفت من این ادغام رو به رسمیت نمیشناسم، بخشی از خاک ما رو یه دولت استعمارگر داده رفته و الان باید برگرده، و دهه‌ها توی نقشه هاشون این هاتای رو به عنوان یه بخش سوریه نشون میدادن. ترکیه هم هیچ وقت زیر بار نرفت و اتفاقا بعضی جاها میگفتن که یه زمانی خود سوریه هم برا ما بوده. خب این یه شروع خیلی خوبی در روابط دوتا کشور نیست. ادامه بدیم شاید یکم بهتر شد روابط. دهه 60 اختلافات جدیدی بر سر حقابه رود فرات پیش میاد. ترکیه کشور بالادسته و فرات از اونجا سرچشمه میگیره، بعد میاد از سوریه، بعد عراق و نهایتاً به خلیج فارس میریزه. خیلی نقش مهمی توی تأمین آب سوریه داره. از دهه 60 ترکیه شروع میکنه به سد زدن، به خصوص از دهه 80 که پروژه گپ شروع میشه. حالا این پروژه گپ چیه؟ گپ یا پروژه آناتولی جنوب شرقی یه پروژه بود مربوط به دو رود دجله و فرات برای ساخت سد، برای اینکه برق تولید بکنن، برای تامین آب کشاورزی، برای اشتغال و کاهش بیکاری و توسعه و بهبود اقتصاد و تولید انرژی و امثال هم. پروژه خیلی بزرگ و مهم. طبق این پروژه باید 11 تا سد می ساختن، 19 تا نیروگاه برق می ساختن و همون دوران یکی از بزرگترین سدهای جهان یعنی سد آتاتورک رو روی فرات زدن. خب این یعنی چی؟ یعنی کشورهای پایین دست یعنی عراق و سوریه آب دریافتیشون قراره خیلی کمتر بشه، قراره دچار مشکل کم آبی بشن. شاید یه نمونه مشابه و ملموس این مسئله برای ما همون مسئله حقابه رود هیرمند باشه که 2 سال پیش خیلی مطرح بود، با طالبان درگیری اینا داشتیم اگه یادتون باشه. آقای رئیس جمهور ایران نمی واسه ماست کاملا نکو نیست
یعنی یک بشکار ما برات میارم. الان نمیدونم این قضیه به کجا رسیده، ولی همون موقع من یه ویدیو ساختم که وقتی افغانستان به عنوان یک کشور بالادست حقابه رو نمیده چه اتفاقایی اینور میفته. دریاچه هامون، سومین دریاچه بزرگ ایران، هفتمین تالاب بین المللی جهان خشک شد. مناطقی که آبشون از طریق هیرمند تأمین میشد غیر قابل زیست شدن، خالی از سکنه شدن، گونه های جانوری مختلف از بین رفت و کلی عواقب دیگر داشت. فرات اهمیت خیلی بیشتری برای سوریه داره. قطعاً کم شدن سهم آب سوریه باعث تنش بین دو کشور میشه. عراق و سوریه اولش سعی کردم مسئله رو دیپلماتیک حلش بکنم، ولی ترکیه هم هیچ وقت حاضر نبود که پروژهش رو محدود بکنه و اینجا بود که مسئله کردها هم مطرح شد. سوریه میاد از PKK که بر علیه ترکیه می جنگیدن در پاسخ به نگرفتن حقابش حمایت میکنه. به رهبر PKK عبدالله اوجالان پناه میده، حمایت مالی، تسلیحاتی، آموزش‌های نظامی به PKK ارائه میده و اجازه میده که از خاک سوریه به عنوان یه پایگاه بر علیه ترکیه استفاده کنن. ترکیه هم این حرکت رو یه تهدید بر علیه امنیت ملی خودش میبینه. تنش بین دو کشور تا مرز جنگ هم پیش میره. ترکیه تو مرزهای سوریه نیرو نظامی جمع میکنه که اگر به حمایت از PKK ادامه بدن حمله نظامی میکنه. تو این شرایط بحرانی با وساطت ایران و به خصوص مصر بود که تونستن بین دو کشور قرارداد صلح ببندن. 1998 توافقنامه آدانا. با این شرایط که سوریه دیگه از PKK حمایت نکنه، پایگاهشون رو جمع بکنه، اوجالان رو هم از سوریه اخراج بکنه. عوضش ترکیه هم به حاکمیت و تمامیت ارضی سوریه احترام بذاره و نیروهاش رو که تو مرز مستقر کرده بود به حالت دفاعی در بیاره. حقابه چی شد؟ در توافق آدانا به موضوع حقابه اصلا پرداخته نشده و سوریه هم چون خودش رو در موضع ضعف میدیده این شرایط رو نداشت که بخواد یک شرطی رو بر ترکیه تحمیل بکنه. به خاطر همین بهترین راهکار رو در تنش زدایی و آشتی میبینه و اتفاقا بهترین راهکار هم همین بوده و همینجوری بود که تونستن بعداً با ترکیه سر 500 متر مکعب آب در ثانیه توافق بکنن. این قرارداد آدانا یه نقطه عطفی شد در تاریخ دوتا کشور و پایان دهه‌ها تنش و اختلاف. روابط هم تدریجاً بهتر شد، به خصوص از 2002 به بعد که 2 سال بود حافظ اسد فوت شده بود، بشار اسد جوان در قدرت بود و از اون طرف در ترکیه هم حزب عدالت و توسعه یا AKP تو انتخابات پیروز شده بود و یکی از مبناهای سیاست خارجشون رو روی تنش صفر با همسایگان قرار داده بودن. از اون موقع تا 2011 همه چیز خوب بوده. روابط اقتصادی، سرمایه‌گذاری‌های ترکیه در زیرساخت‌های سوریه، همکاری‌های امنیتی به خصوص در مورد PKK، اجازه به مردم سوریه برای اینکه بدون ویزا راحت بیان ترکیه. سوریه برای ترکیه شده بود یک دروازه‌ای برای نفوذ و ورود به خاورمیانه و کشورهای شمال آفریقا. بارها رهبران دو کشور تو این مدت با هم ملاقات داشتن تا اینکه 2011 شد. دوران صلح و برادری ها tamam شد. Esad kardeşimle oturduk ve Türkiye ile Suriye'yi bölgenin iki kardeş, iki dost ülke. اردوغان زمانی که کشور سوریه درگیر انقلاب و بعدش جنگ داخلی بود اومد از مخالفان اسد حمایت کرد. Türkiye'nin dostluğu ne kadar değerliyse Türkiye'nin gazabı da o kadar şiddetlidir, o kadar kahredicidir. و صادقانه بگم مهمترین قسمت این روایت ترکیه و سوریه برای من همینجاست که چرا ترکیه چنین تصمیمی گرفت؟ مگر توافق آدانا نبود؟ مگر روابط دو کشور خوب نبود؟ مگر سیاست خارجه بر مبنای تنش صفر با همسایگان نبود؟ مگر مسئله حمایت سوریه از PKK حل نشده بود؟ پس چرا اومد از مخالفان حمایت کرد؟ من پاسخ رو جستجو کردم
به یه سری جوابهایی رسیدم، الان بهتون میگم چیا بودن. میگم مهمترین دلیل ترکیه برای این کار حمایت از مردم سوریه بود که پاسخ اعتراضشون رو اسد با سرکوب و شکنجه و زندان و کشتار میداد. دولت ترکیه میاد اولش به اسد پیشنهاد اصلاحات میده، ولی چون میبینه بیفایده هست، در راستای کمک به مردم برای اینکه به دموکراسی و آزادی برسن اومد از مخالفان حمایت کرد و گویا با حمایت‌های داخلی و مردمی ترکیه هم همراه بوده. دلیل بعدی میگن به خاطر اینکه مسئله کردها مطرح بوده. از 2011 به بعد گروه YPG با دولت سوریه مبارزه میکرده. ترکیه هم نگران قدرتگیری کردها بوده. به خاطر همین میاد از گروهایی حمایت میکنه که هم علیه اسد بجنگن هم علیه YPG برای اینکه امنیت مردم خودش تامین بشه و اسد برای اینکه امنیت مردم سوریه تامین بشه. دلیل بعدی میگم به خاطر گسترش نفوذ خودش در خاورمیانه و کاهش نفوذ ایران و روسیه بوده، یعنی یه جور رقابت با ایران و روسیه. و آخرین دلیل میگم به خاطر اینکه ترکیه عضو ناتو هست، برای اینکه با سیاست‌های آمریکا و اروپا و متحدانش نسبت به سوریه همراستا باشه، اومد و از مخالفان حمایت کرد. اینا رایج ترین دلایلی بودن که من پیدا کردم، ولی واقعیتش بعضی از این دلایل خیلی هم قانعم نمیکنه. حالا یه مشکل از فهم منه یا بعضی از این دلایل خیلی قانع کننده نیستن. چرا؟ من میگم اگر مسئله کردها واقعا بر ترکیه یک تهدید امنیتی بوده، اگر ترکیه از اسد حمایت میکرد، کنترل و سرکوب کردها، یعنی همون چیزی که ترکیه میخواست، خیلی راحت‌تر اتفاق نمیافتاد تا اینکه ترکیه بیاد از مخالفان حمایت بکنه، کشور دچار آشوب بشه، کنترل دولت مرکزی بر مناطق شمالی و کردنشین ضعیف بشه و نتیجهش بشه تشکیل خودمختاری کردها. خب اگر ترکیه از اسد حمایت میکرد که بهتر میتونست به خواستش برسه. بعد مگه تا قبل از 2011 اصلا اختلافی بین ترکیه و سوریه سر مسئله کردها بود؟ حل شده بود که؟ یا ترکیه میدونست که سوریه درگیر آشوب بشه اولین مقصد بخش بزرگی از پناهندگان به سمت ترکیه هست که با خودشون قرار کلی مشکل هم بیارن و این خودش نارضایتی مردم ترکیه رو به همراه داره. بعد از طرفی این مداخله ترکیه در سوریه هم که رایگان نیست، قرار کلی پول خرج بشه. بازم احتمالاً یه بخشی از مردم راضی نمیشن که پولی که قراره برای خودشون خرج بشه بره سوریه خرج بشه. پس چطور میگم با حمایت و همراهی داخلی و مردمی همراه بوده؟ بعد مگه اسد رو به عنوان متحد داشتن کم منفعت داشت؟ با هم کلی قرارداد تجاری داشتن. برای ترکیه دسترسی به بازارهای خاورمیانه و شمال آفریقا رو ایجاد میکرد. یعنی ترکیه هیچ یک از این تبعات رو نمیدونست و ناآگاهانه و صرفا با دلسوزی به مردم سوریه وارد این بحران شد. هیچ کس تو دنیا نمیاد برای اینکه ملت دیگری آزادی و دموکراسی داشته باشه منافع خودش رو به خطر بندازه یا اصلا بخواد هزینه‌ای بکنه، مگر اینکه نفعی توش باشه. ترکیه اگر سیاست تنش صفر با سوریه رو کنار گذاشته، دلایلی برای خودش داشت. من بازم جستجو کردم، این بار دلایل و استدلال‌های قانع کننده تری پیدا کردم که اونا رو الان میخوام بهتون بگم. اولا خاطرمون باشه که اوایل ترکیه همچنان حفظ اسد رو در راستای منافع ملی خودش میدید. به خاطر همین بود که اومد میانجیگری کرد، پیشنهاد اصلاحات داد و خواست از طریق دیپلماسی یه جورایی بحران سوریه رو حل کنه. اما هرچه شرایط سوریه بحرانی تر شد و دید که کشورهای دیگه مثل عربستان و قطر و قدرت‌های غربی هم به جمع مخالفان اسد اضافه شدن، ترکیه با این ذهنیت که خب قطعاً اینجوری باشه که اسد رفتنیه و من نباید طرف بازنده رو بگیرم، با این ذهنیت که بازارهای عربستان و قطر خیلی بزرگتر از بازارهای سوریه برای کالاهای ترکیه هستن و با آگاهی به این مسئله که حتی اگه به حفظ اسد کمک بکنم، بشار رو حفظ بکنم، بشار بمونه هم، چون خیلی از کشورهای پایینی مخالف اسد هستن،
دیگه با من قطع رابطه میکنم و عملا این دروازه‌ای که سعی کردم حفظش بکنم خیلی هم به دردم نمیخوره. با خودش گفت که پس اگر کمک کنم بشار ساقط بشه و یه دولت همسو با من در سوریه سر کار بیاد، هم دروازه رو خواهم داشت، هم بازارهایی که برای من فراهم میشه. با یک منطق اقتصادی و با این دیدگاه که جبهه مخالفین بیشتر میتونه منافع من رو تأمین بکنه، میاد از مخالفان اسد حمایت میکنه، اونم در قالب کمک به دموکراسی و حقوق بشر و آزادی و اینها. و تو این شرایط که این همه کشور موافق رفتن اسد هستن، قطعاً کمک ترکیه به اسد میتونستی که وجهه بین المللی منفی براش ایجاد بکنه. ولی تو این شرایطی که بهتون گفتم، یک نفر میتونه برای ترکیه مشکل ایجاد بکنه، اونم کردها بودن. اون زمانی که عراق توسط آمریکا اشغال شد، ترکیه به آمریکا اعتماد داشت. توی شمال عراق که بیشتر کردنشین هستن و هم مرز با ترکیه هم هستن، ترکیه دخالت نکرد و الان میبینه که یک دولت یا یک حکومت دوفاکتوی مستقل کرد اونجا وجود داره و ذهنیت این بود که احتمالش هست همین اتفاق در سوریه هم پیش بیاد که دیدیم که پیش اومد. یک خودمختاری کرد در سوریه هم وجود داره. نگرانی ترکیه اینه که این استقلال هایی که کردها در مرزهای جنوبی دارن به دست میارن، در موازنه قدرت بین ترکیه و کردها تأثیر داره، رو جمعیت کرد ترکیه تأثیر داره، در مسئله امنیت ملی ترکیه تأثیر داره و همچنین اگر مرزهای جنوبی کامل قلمرو تحت کنترل کردها باشه، اون کریدوری که ترکیه رو به خاورمیانه و شمال آفریقا میرسونه هم بسته میشه و ترکیه رو در یک انزوای نسبی قرار میده. یعنی همون منافع اقتصادی که گفتیم به خاطرش اومد از مخالفان اسد حمایت کرد، همش رو در این صورت از دست میده. از 4 عملیات مهم ترکیه در سوریه، 3 اول برای این بود که بخشایی از شمال سوریه رو که در اختیار کردها و داعش بودن رو اشغال کنن. اولین عملیات سپر فرات بود. اومدن مناطق تحت کنترل داعش در شمال سوریه رو گرفتن و ارتباط و اتصال 2 منطقه تحت کنترل کردها رو قطع کردن. بعد اومدن عملیات شاخه زیتون رو شروع کردن. اون بخش شمال غرب که منطقه افرین باشه رو از گروه‌های PKK و YPG پاکسازی کردن. یعنی الان از سمت شمال غرب کردها مانعی برای این کریدور نیستن. منتها این کریدور زمانی به درد میخوره که یا اسدی نباشه یا حکومت همسویی سر کار باشه. یعنی همون چیزی که الان هم اتفاق افتاده. به خاطر همین بود که ترکیه اینقدر تلاش میکرد از مخالفان حمایت کنه، از ارتش آزاد حمایت کرد، 2017 ارتش ملی رو شکل داد، بعد از تحریر شام حمایت کرد که باید اون اسد میرفت تا کریدور باز میشد. بعدش هم 2019 عملیات چشمه صلح که در شمال و شمال شرق سوریه علیه کردها بود و نکتهش اینه که توی این منطقه نیروهای آمریکا هم تحت عنوان متحدان کردها حضور داشتن، ولی وقتی ترکیه از سمت آمریکا چراغ سبز برای این عملیات گرفت، برای اینکه متحدانش رو سرکوب بکنه، نیروهای آمریکایی خارج شدن تا ترکیه بتونه کاراشو انجام بده. President Erdogan of Turkey, and he was withdrawing American troops from Syria. Everyone knew that that meant that the Turks would, as they have, launch a military assault into Syria with the purpose of trying to, in their view, contain and quell the Kurds who have been our allies in the fight against ISIS. This should not be a surprise that the Turks intended to do that. What is surprising is that the President of the United States basically gave them a green light to do whatever they chose to do. Your legitimate complaint is that you fear, left unchecked, there will be a Kurdish corridor on your border that will support those elements of the Kurds inside Turkey
that you are concerned about and that you have a history of having to deal with their demands for autonomy, the terrorism that goes along with them. در مجموع بعد از این عملیات ترکیه به طور کامل شمال سوریه رو به شکل یک نوار کاملا تحت کنترل خودش داشت و میخواست یه بخشی از این قسمت شمال و شمال شرقی از این نوار رو به عمق 30 کیلومتر به منطقه امن تبدیل بکنه. حالا این منطقه امن چیه؟ ترکیه چندین ساله که میخواد این جمعیت 3.5 میلیون نفری پناهنده های سوریه‌ای رو که براش کلی هزینه دارن در جو جامعه ترکیه تاثیرگذار هستن، مردم از حضورشون ناراضی هستن، باعث مهاجر ستیزی، بیگانه ستیزی و نژاد پرستی بین مردم شدن و موارد دیگر، میخواد این جمعیت رو توی همین منطقه‌ای که اسمشو میذاره منطقه امن ساکن بکنه. خود اروپا هم بعد 2015 که درگیر بحران مهاجران شد، 2016 با ترکیه قرارداد میبنده که پناهنده ها که میان از ترکیه به عنوان یه پل استفاده میکنن میان اروپا بمونن همون توی ترکیه، ما توی هزینه‌های بهداشت و آموزش و توسعه زیرساختاشون کمک میکنیم، 6 میلیارد یورو کمک میکنیم. برای این همه سال که ترکیه این پناهنده ها رو داره، الان میگه باید برگردن وطن خودشون. ما هم کمک میکنیم که توی این منطقه امن تحت کنترل ارتش ملی سوریه و ترکیه امنیت داشته باشن. ترکیه اینجوری یعنی هم بحران پناهنده ها رو حل میکنه، هم بین خودش و کردها یه دیوار میکشه که مسئله امنیت خودش هم تامین بکنه. توی عملیات چشمه صلح هر موقع از ترکیه انتقاد میشد که این کاری که شما داری انجام میدی به اسم کمک به پناهنده ها رسما اشغال خاک سوریه هست، ترکیه گفته مشکلی نداریم، ما مرزا رو باز میکنیم، 3.5 میلیون پناهنده خودتون تامین بکنین. Ey Avrupa Birliği, bizim şu andaki operasyonumuzu bir işgal hareketi diye nitelendirmeye çalışırsanız işimiz kolay. Kapıları açarız. 3,6 milyon mülteciyi sizlere göndeririz. و یه نکته میمونه، اونم تأثیر در افکار عمومی و قانع کردن مردم بود. ترکیه وقتی 2011 این تصمیم رو داشت میگرفت، میدونست که مسیری که داره شروع میکنه یه مسیری که به نفعشه، ولی مردم هم باید همراه باشن، حمایت مردمی باید وجود داشته باشه، مخالفت نکنن بگن چرا پولای ما رو داری میبری سوریه خرج میکنی. پس رسانه ها هم جهتگیریشون با سیاست خارجی تغییر یافته و جدید همسو میشه. اون موقع هم هنوز فضا مجازی اونقدر باب نبود بین مردم، رسانه های دولتی خیلی تاثیرگذار بودن و ما اخبارهایی که میدیدیم اینجوری بودن که اخبارهای مربوط به سوریه بیشتر به مخالفان و مردم معترض میپرداخت، به اونا اختصاص داشت. از واژه تروریست خیلی به ندرت علیه گروه‌های مبارز بر ضد اسد استفاده می شده. اونجایی هم که از اسد یا دولت میخواستن خبری رو بگم به شدت ازش انتقاد میکردن و یک جوی رو بین مخاطبان ایجاد کرده بودن که بنابر دلایل امنیت ملی، بنابر منافعی که میتونه برای ما وجود داشته باشه، به خاطر مسئله پناهنده ها، به خاطر مسئله انسانی و حقوق بشر، نیازه که ترکیه مداخله داشته باشه. ترکیه در طول همه این سالها همیشه دنبال یک دولت همسو در سوریه بوده و به احتمال زیاد دولتی هم که قرار در آینده در سوریه ببینیم چیزی باشه که ترکیه میخواد. و الان کریدورش هم برای ارتباط با خاورمیانه بازه و اگر الان قطر هم بخواد خط لوله خودش رو که سالهاست دنبالشه از سوریه و ترکیه به مقصد اروپا رد کنه، اسدی هم نیست که مخالفت بکنه. فکر میکنم الان خیلی از مسائل رو میتونیم شفافتر ببینیم و متوجه بشیم که هر اقدامی که ترکیه در طول این مدت انجام میداده برای چی بوده. خلاصه کلام، ترکیه در طول این بحران سوریه نفوذ در خاورمیانه کسب کرد، ابزار فشار بر اتحادیه اروپا کسب کرد، قدرت چانه‌زنی و اعتبار کسب کرد،
منافع و امنیت ملی کسب کرد و همه این دستاوردها در قالب آزادی خواهی و آزادی بخشی به مردم سوریه بوده، ولی در اصل همه برای منافع ملی خودش بوده. امیدوارم برداشتتون از حرفای من این نبوده باشه که بخوام بگم وای ترکیه چقدر خوبه یا ترکیه چقدر بده. از نظر اخلاقی که نمیشه اینجا واقعا نظر داد و اینجا عرصه سیاست هست و واقعیتش دنیای سیاست همینه. همه هم دارن همین کارو میکنن، همه اعلام میکنن که برای فلان اهداف بشر دوستانه داریم این کارو میکنیم، ولی پشتش همیشه منفعت‌های دولت هاست. در پایان یه سوالم میخوام از شما بپرسم، عجله نکنین، یکم فکر کنین روش. به نظرتون اگر 2011 ترکیه از مخالفان اسد حمایت نمی‌کرد و در جبهه حامیان اسد قرار می‌گرفت، الان سوریه در چه وضعیت و شرایطی بود؟ وضعیت ترکیه چجوری بود؟ ایران در چه شرایطی بود؟ خاورمیانه در چه شرایطی بود؟ اگر ترکیه از حامیان حمایت می‌کرد نه از مخالفان، در کنار اسد می بود. نظرتون چیه؟